محصلین عزیز، خوشبخت هستیم که باز هم در خدمت شما قرار داریم. امیدوار هستم شما هم ساعت کامل داشته و با توانمندی کامل به درس فعلی گوش بدیم. در درس قبلی ما و شما در مورد ولدنکاری شدن صحبت کردیم. امروز با درس جدید باز هم مورد ولدنکاری شدن است، اما ولدنکاری شدن با استفاده از بولت ها و کاترهای فولادی. خب بیایید میبینیم که این روش برای ولدنکاری شدن ها در کدام حالت ها و چگونه اجرا میشه. فولاد در حالت مذاب با شدن خوب نمیچسبه، یعنی با هم دیگر اتصال پیدا نمیکنن به شکل خوب، و همچنان فولاد با کربن در حالت مذاب از کربن غنی میشه و در زون اتصال شکننده میشه و بعد از سر شدن درس پیدا میکنن. اگر ما با سیخ فولادی قطعه کار شدنی را ولدنگ میکنیم، نظر به می خصوصیات گفتیم که فولاد با شدن خوب نمیچسبه و زمانی که ولدنگ کاری میشه این سیخ فولادی ذوب میشه، از کربن بیشتر غنی میشه و در زون اتصال شکنندگی پیدا میکنه و بعد از سر شدن درس پیدا میکنه. به این خاطر برای بهتر شدن وصلیه در سوراخ‌های نریکه شده با ترتیب دانه‌های صدرنگ بولت ها نصب میشن. یعنی چی؟ اگر دو قطع فلز با هر ضخامتی که باشه، با ضخامت‌های مختلف که در مورد ضخامتش هم صحبت میکنیم، شدنی از ولدنکاری میشه، در این قسمت‌ها چی میشه؟ برمکاری صورت میگیره. برمکاری صورت میگیره در دو قطعه کار. سوراخ‌ها برمکاری میشه با ترتیب دانه های شدن گفتیم، یعنی مثلا یکی دیجا در مقابل یکی دیگه. خب بعد این سوراخ ها چی میشن؟ این سوراخ ها نریکشی میشن. تمام این سوراخ ها بعد چی میشن؟ گفتیم که بولت ها و یا کاترها. شما میفهمید که بولت هم نریکشی داره، قسمت نریکشی، و کاترها هم. در هر یک از این سوراخ ها چی میشه؟ محکم کاری میشه. اگر ما نمای مقابل از این را نشان بدیم از این دو قطعه کار، یعنی در این سوراخ ها امی کاترها یا بولت ها چی میکنن؟ جای به جای میشن با وسیله نری هایی که دارن. بعد از اون با سیخ فولادی اینا دور از این ولدنکاری میشه، دور هر کدامشان به این شکل ولدنکاری میشه. ایره فلز مذاب ولدنگ پر میشه. میبینن که خود مذاب فلز یکی با دیگه وصل میشن و قطعات امی نت ها یا کاترها هم چی میشن؟ با این مذاب ولدنگ احاطه میشن، یکی با دیگه چی میشه؟ وصل میشه، که در نتیجه این دو قطعه کار هم میتونه شوه با هم دیگر وصل شوند، یک پیوند پیدا کنن. خب ضخامت تکه کار در این صورت باید از 10 میلیمتر کمتر نباشد. چند؟ ضخامت قطعات ولدنگ شونده کمتر از 10 میلیمتر نباشه. چرا؟ به دلیل ازی که در اینجا سوراخ ایجاد میشه و امی اگر از 10 میلیمتر کمتر می باشه، در این صورت امی کاترها و بولت ها عمق زیاد نیست در اینجا محکم شوه. حداقل گفتیم که 10 میلیمتر و یا چی؟ بیشتر از این، بخاطر که اینجا سوراخ عملیه میشه، برمه میشه، نریکشی میشه و بعد این کاترها و بولت ها در او چی میشه؟ قرار میگیره. قطر فانه ها یا بولت ها و فاصله بین ازوا از نسبت ضخامت قطعات کار تعیین میشه.
نظر به ضخامت قطعات کار، قطر بولت ها و این فاصله های از یا که چند میلیمتر باشه ارتباط داره. چی؟ ارتباط داره با ضخامت قطعات ولدینگ شونده. خب حال میبینیم که این ضخامت قطعات ولدینگ شونده چگونه در نظر گرفته میشه و فرمول های محاسبه از یاره میبینیم. خب در این شکل میبینیم که قسمی که تخته رسم کردیم دو قطعه کار است که سوراخکاری شده، نریکشی شده، بولت ها یا فانه ها جای گرفته، بعد ولدینگ کاری شده و این هم نمای مقابل نشان داده شده. فاصله بین فانه ها یا امی بولت ها یا کاترها که در اینجا قرار میگیره، این فاصله ها چگونه در نظر گرفته میشن، اندازه هایشان. ببینین اگر ما دو قطعه کار شدن با همدیگر در مقابل همدیگر قرار میتیم و یا را میخوایم ولدینگ کاری کنیم، اینجا باید چه سوراخ ها شود. خب حالا قطر از این سوراخ ها، قطر هر یک از این سوراخ ها و این فاصله ها چگونه محاسبه میشه؟ فاصله 4 الی 6 برابر دی. 4 الی 6 برابر چی؟ قطر خود فانه ها. قطر فانه ها چطور محاسبه میشه؟ قطر فانه ها دی. گفتیم نظر به چی؟ نظر به ضخامت قطعات کار. 0.15 الی 0.2 چند چی؟ خود ضخامت قطعات. یعنی ضخامت این قطعات ولدینگ شونده چند میلیمتر است؟ اس. وقتی که در اینجا قطر فانه یا قطر بولت ها یا قطر سوراخ محاسبه کردیم 0.15 الی 0.2. اگر ضخامت از این باش گفتیم کمتر از دانه باشه، اگر این ضخامت باشه 10 میلیمتر، 10 میلیمتر. اگر اینو بگیریم 0.2 چندش؟ 0.2 ضرب 10 مساوی میشه به 2 میلیمتر. پس این قطر این سوراخ 2 میلیمتر و یا قطر فانه یا بولت که برای انتخاب میکنیم این هم چقدر باشه؟ دی مساوی به 2 میلیمتر. خب پس فاصله ها رو چقدر میگیریم؟ گفتیم 4 الی 6 برابرش. اگر این رو بگیریم طور اوسط 5 ضرب چند؟ ضرب 2. 5 ضرب 2 میشه 10 میلیمتر. یعنی این فاصله ها را چند میگیریم؟ این فاصله ها را 10 میلیمتر. پس ببینین که تناسب قطر سوراخ ها، قطر فانه ها و فاصله بین ازیا بسیار به سادگی میتونه شود محاسبه شود و در نظر بگیریم. فانه ها با قطر کمتر از 3 میلیمتر قابلیت استفاده را ندارند. با قطر کمتر از 3 میلیمتر قابلیت استفاده ندارند. با خاطر کمتر مقاومت پایداریشان کمتر می باشه. همچنان در این نوع ولدینگ کاری شدن ها به خاطر که یک اتصالی خوب به دست بیاریم، در این ولدینگ کاری پروژات بزرگ ولدینگ میشن، پروژات بدنی کلان باشن استفاده میشه. با خاطر کاهش تشنجای داخلی تکه کار، یعنی زمانی که تکه کار ولدینگ کاری میشه حرارت بالای در داخل تکه کار تشنجا به وجود میاد. ما در چی میکنیم؟ ولدینگ کاری با توقف اجرا میکنیم، چون اینجا بسیار فلز مذاب حرارت داده میشه. این ولدینگ کاری با وقفه ها اجرا میکنیم، یعنی یک مقدار ولدینگ کردیم باز ولدینگ کاری را خاموش میکنیم.
با خاطر اینکه اگه ما پای در پای ولنکاری کنیم درجه حرارت بلند میره. وقت درجه حرارت بلند رفت، تشنجات داخلی خود قطعات ولدنگ شونده بلند میره. این رو وقفه میتیم که درجه حرارت بیشتر از 100 درجه سانتیگراد نشه. از چند؟ از 100 درجه سانتیگراد حرارت بیشتر نشود. با او خاطر ولدنکاری چی میکنیم؟ با وقفه ها اجرا میکنیم. با وقفه ها. خب اگر قطر الکترود 3 میلیمتر باشه، جریان برق نباید از 120 امپر زیاد شود. اگر قطر ولت ها 3 میلیمتر باشه، جریان برق باید از چند زیاد نشه؟ جریان برق از 120 امپر بیشتر نشود. یعنی را متوجه باشین که جریان برق هم نظر به قطر ولت ها یا فانه ها در نظر گرفته میشه. خب این بود در مورد ولدنکاری قطعات با چدنی با استفاده از بولت ها و کاترها. فولادی حالا ببینین که خصوصیات تکنولوژیکی تحت آب یا زیر آب چگونه ولدنکاری میشه نمیشه، در کجا. ولدنکاری زیر آب از زمان جنگ دوم جهانی وقتی که کشتی ها خساره میدن، کشتی های نظامی در بین آب باید به سرعت ترمیم میشدن و امکان بیرون آوردن از او از بین بحر و از بین دریاها وقت زیاد میگرفت، هزینه زیاد، و باید در بین خود دریا یا زیر آب ولدنکاری میشدن. بیرون کشیدن کشتی به خاطر ترمیم حال هم صرف اقتصادی نداره. یعنی مصارف ببینن یک کشتی بزرگ از بین بحر ما یا دریا ما بره میاد یک لنگرگاه بازو ولدنکاری صورت بگیره، این مصارف زیاد. به این خاطر ولدنکاری تحت آب یا زیر آبی به وجود آمد. بسیاری از مردم ولدنکاری زیر آب بسیار عجیب فکر میکنن، چون میفهمند فکر میکنن که ولدنکاری صرف چی داره؟ ماهیت ولدنکاری از آتش میبینن، یعنی آتش تولید میشه که ولدنکاری میشه. اما ولدنکاری خودش ماهیت قوس برقی داره. چی داره؟ قوس برقی. او آتش نیست که با چوب و با پترول و با گاز چی شود؟ روشن شود. البته چی است؟ قوس برقی. از جریان برق قوس برقی چی میشه؟ ایجاد میشه. ولو شدن قوس برقی در زیر آب کار عجیب و غریب نیست، امکان پذیر است. برای ولدنکاری در خشکی هوای نیزه میشه. یعنی در ولدنکاری قوس برقی وقتی که در محیط خشک بدون آب چی میکنیم؟ چی آینیزه میشه؟ هوا آینیزه میشه. اما در آب چی میشه؟ بخار آب آینیزه میشه. در بین آب بخار آب آینیزه میشه. در دو صورت در اینجا هوا، در اینجا بخار آب آینیزه شد. پس چی میشه؟ اردوش باعث چی میشه؟ باعث تشکیل قوس برقی شده میتونه. با این خاطر ولدنکاری در زیر آب کار مشکل نیست، یعنی امکان پذیر است. خب ببینیم در مورد ولدنکاری زیر آبی یا تحت آب دیگه چی موارد است؟ تکنولوژی ولدنکاری در زیر آب به منظور ارسال و ترمیمات قطعات و ساختمان دری مانند پایگاه توقفگاه کشتی ها استفاده میشه. خود کشتی ها، پایه های پل هایی که در زیر آب است. بسیاری از افراد علاقمند به یادگیری این روش پرکاربرد ولدنکاری هستند به خاطر اینکه درآمد خوب دارند. در حالت کلی ولدنکاری زیر آبی به دو صورت کار میشه، یکی مرطوب و یکی هم خشک. کدام نامه؟ یکی ولدنکاری تحت آب به شکل مرطوب و دیگه به شکل خشک. در این دو حالت کار میشه. در حالت اول ولدنکار با استفاده از تجهیزات مخصوص در محیط آبی انجام میگیره ولدنکاری، یعنی در مرحله مرطوب، یعنی در زیر آب است. در چی؟ در محیط آبی. در حالت دوم با استفاده از محافظه در زیر آب محیط خشک ایجاد میشه، یعنی جسمی که در زیر آب ولدنگ میشه در حالت مرطوبش در محیط آبی صورت میگیره. اما در حالت خشک در این قسمت باید یک فضا ایجاد شود که از آب دور باشه و تا بتونه که عملیات ولدنکاری در اوجا اجرا شود.
خب بر علاوه ولدنکاری زیر آب یا ولدنکاری تحت آب معمولا فقط در شرایط از ولدنکاری مرطوب استفاده میشه که امکان انتقال قطعات به محیط خشک نباشه. مجبور هستیم که از شیوه مرطوب استفاده کنیم و هم قیمت و مصارف انتقال زیاد باشه. او را از شیوه ولدنکاری مرطوب زیرآبی استفاده می‌کنیم. مثلا بر سال و ترمیمات لوله‌های انتقال گازات نفت که در زیر دریاها وجود داره و یا بدن کشتی‌ها که در بین آب وجود داره، اینجا از روش ولدنکاری مرطوب استفاده میشه. خب شما بر علاوه ولدنکاری شدن با بولت‌ها و کاترهای فولادی در مورد ولدنکاری زیر آب هم چیزای آموختیم و گفتیم که ولدنکاری زیر آب به دو روش، یکی روش مرطوب و دیگر روش خشک ولدنکاری میشه. روش مرطوب با ولدنکاری پایپلاین های در زیر آب است و یا کشتی ها در زیر آب از قسمت هایش مجبور هستند که از این ولدنکاری استفاده کنیم. اما ولدنکاری بر زیر آب بر روش خشک قسم است که اگر پایه های پل ها است و یا پایپلاین هایی که در زیر آب است و یا هم قسمت های کشتی اگر ولدنگ میشه بر روش خشک مجبور هستیم که در پالوی پایه ها و یا قسمت های کشتی یا پایپلاین هایی که زیر آب تیر شده در اوج یک محفظه یا قفسه ایجاد شود که محیط ولدنگ شونده را از نفوذ آب دور نگاه کنه و تجهیزات ولدنکاری در اوج انتقال نمیشه، عملی ولدنکاری صورت میگیره. خب این موضوعات بود که در مورد ولدنکاری زیر آب ما شما امروز آموختیم. این که باز هم روز بعدی در درس بعدی باز هم در خدمت قرار میگیریم. شما را به خداوند پاک میگذاریم. رو وقتتان خوش.